هاید سمیت. کام آن آپ سیندی. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده از نفوذ خود برای کنترل انتخابات در میسیسیپی استفاده می‌کند که ممکن باعث تعادل در مجلس سنای این کشور شود. ترامپ سه‌شنبه شب در حمایت از سناتور سندی هاید سمیت راهپیمایی کرد که تلاش دارد کرسی سناتور بازنشسته جمهوری خواه تاد کوچران را پر کند، در حالی که بازپرسی اداره تحقیقات ایالات متحده در مورد اتهامات بر قاضی کاوانا ادامه دارد، تاییدی این قاضی ممکن در معرض خطر باشد. ترامپ زن ادعا کننده علیه قاضی کاوانا را به بدرفتاری جنسی با وی به مسخره گرفت. آن خانه کجاست؟ من نمیدانم. منزل بالا، منزل پایین، من کجا بودم؟ نمیدانم. اما من یک بیر خورده بودم. این تنها چیزی است که من به یاد دارم. زندگی مرد در ویران است. زندگی مرد پاشان است. همسر و دخترانش که زیبا و فقط کودک هستند متاثر شدند. آنها میخواهند مردم را نابود کنند. سناتوران برجسته جمهوری خواه و دموکرات سه‌شنبه در خصوص تأخیر در رأی‌گیری نامزدی کاوانا با هم گفتگوهای لفظی داشتند. میچ مکانل رهبر سناتوران اکثریت در مجلس سنای آمریکا دموکرات‌ها را سه‌شنبه برای به خرج دادن همه چیز در متوقف کردن نامزدی کاوانا بدون دلیل معتبری متهم کرد. اندکی بعد از آن که نامه سری کریستین بلیزی فورد در رسانه ها چاپ شد، سیلی از انتقادها متوجه برت کاوانا و خانواده اش شد. اتهامات بدون پشتوانه یکی پس دیگری بروز کرد که هر یک آنها نسبت به اتهام قبلی عجیبتر به نظر می رسد. اما مکانل کسی بود که مانع نامزد پیشنهادی باراک اوباما رئیس جمهور پیشین آمریکا برای محکمه عالی در سال 2016 بود. متهم کردن دموکرات ها گویا به صورت غیر ضروری نامزدی کرسی محکمه عالی را به تأخیر می اندازند که این کار آزاردهنده و ریاکاران است. این اتهام از سوی رهبری صورت می گیرد که نامزدی یک قاضی را برای محکمه عالی به مدت 300 روز به تعلیق درآورد تا اینکه حزبش فرصت یافت در قصر سفید برنده شود. هفته گذشته کاوانا در جلسه گواهی‌دهی خود در کانگرس گفت که او قربانی انتقام‌گیری از سوی خانواده کلینتون بعد از شکست کاندید دموکرات‌ها در انتخابات ریاست جمهوری سال 2016 می‌باشد.